سلام، خیلی خوش اومدیم به پنجمین ویدیو از کانال یوتیوب من. اول از همه خواستم ازتون خیلی تشکر کنم بابت کامنت ها، حمایت ها و لایک هایی که میکنیم. واقعا خیلی به من انرژی میده. ممنونم ازتون. خب حالا بریم سراغ سخنرانی امروزمون. سخنرانی امروزمون خلاصه ای از تدتاک خانم شریل لی رالف هست که اگه بخوام یه مقدمه از در مورد ایشون بهتون بگم اینه که ایشون برنده جایزه ایمی برای نقش کمدین در شو تلویزیونی دبستان ابات شدن. همچنین کتابی به اسم دیوا دارن و ویدئوهای تدتاک ایشون بیش از 2 میلیون بار دیده شده. موضوع امروز این هست که 3 مرحله برای این که به خودتون باور داشته باشید. یادم میاد وقتی که روی سن وایستاده بودم برای دریافت جایزه ایمی، تمام اون خاطرات 10 سال، تمام نشنیدن ها همشون به ذهن من اومدن و داشتم با خودم فکر میکردم که چی میشد اگر که من به اون نها گوش میدادم. اون وقت دیگه شریلی اینجا نبود که بخواد جایزه ایمی رو دریافت بکنه. این روزا خیلی از ما عمیقاً با مشکلاتی دست و پنجه نرم میکنیم، از درون خودمون با خودمون. منظورم این نیستش که با خودمون بد صحبت بکنیم، منظورم این هست که چقدر ما عمیقاً به خودمون باور داریم، چقدر عمیقاً به توانایی هامون باور داریم و اعتماد به نفس داریم. منظورم اون اعتماد به نفسی هستش که ما رو توی مسیر قرار میده، ما رو توی مسیر نگه میداره. منظورم اون اعتماد به نفسی هستش که ما رو در مقابل نشنیدن ها، در مقابل اینکه تو این کار خوب نیستی، تو به درد این موقعیت نمیخوری، ما رو نگهمون میداره. این دور زمانه سختی هست. خیلی از ما هستیم که از مشکلات سلامت روان رنج میبریم. در واقع احساس میکنم همه ما نیاز به این داریم که از گردن به بالامون رو چکاپ بکنیم و مسئله من، حرف من فقط این نیستش که بخوایم دارو درمان و اینها استفاده کنیم. اونایی که دارو درمان استفاده میکنن که خب جای خود داره، ولی بیشتر صحبتم امروز در مورد چارچوب‌های ذهنیمون رو تغییر دادن و یه خونه تکونی بهش دادن، حول باور به توانایی‌های خودمون و باور به خودمون هست. حالا ممکنه به خودتون فکر کنین که این خانم چی میگه، این که خودش برنده جایزه ایمیه، این چی میدونه که مشکل کمبود اعتماد به نفس چیه و اینها. ولی میخوام بهتون بگم که من از اول اینطوری نبودم. یعنی خانم شریل لی رالف میگه که من از اول اینطوری نبودم. میگه که من در طول زندگی یاد گرفتم که 3 چیز هست که باعث میشه که من عمیقاً به خودم باور داشته باشم. شماره اول، ما باید اول خودمون رو ببینیم. یعنی عمیقاً، دقیقاً و واقعاً خودمون رو ببینیم که کی هستیم، از زندگی چی میخوایم. اون وقته که میتونیم خودمون رو، توانایی‌های خودمون رو باور بکنیم. بذارین یه مثال از خودم بهتون بزنم. من یادم میاد که کلاس 6 ابتدایی بودم که از مدرسه اخراج شدم و اون وقت بود که به یه مدرسه دیگه ای رفتم که مدرسه غیر انتفاعی بود و یه مدرسه خیلی شیکی بود و من اونجا رفتم و من تنها دختر سیاه‌پوست اون مدرسه بودم و نمیخوام بهتون کامل راجع به جزئیات اینکه چطوری مورد آزار و اذیت از طرف همکلاسیانم واقع شدم و توضیح بدم و فقط این شامل همکلاسیای خودم نبود، بلکه بزرگترهایی که تو مدرسه بودنم منو خیلی اذیت میکردن فقط به خاطر اینکه سیاه‌پوست بودم. یه روز که گریان و در حال گریه‌زاری به خونه برگشتم، مادرم رو دیدم و مادرم منو برد جلوی آینه و بهم گفت نگاه کن، ببین تو آیا دروغگو هستی؟ تو آیا میمون لبگنده هستی؟ نه، تو هیچ کدوم از اینا نیستی. پس دفعه دیگه که اومدن خواستن اذیتت بکنن، یادت بیار که تو پاک کنی و اونها چسب هستن و هر چیزی که بهت میگن از تو میپره و به خودشون برمیگرده و اون ضعف و نقاط اشکال خودشونو داره نشون میده. اون حرف مادرم بود که وقتی ازش شنیدم، وقتی که دیدم چقدر منو باور داره، از اون به بعد بود که وقتی حرفایی رو از همکلاسیانم یا آدمای دیگه میشنیدم در مورد اینکه من یه دختر سیاه‌پوست هستم، دیگه منو اذیتم نمی‌کرد، دیگه برام درد نداشتن، چون من به این باور رسیده بودم که من زشت نیستم، من دروغگو نیستم. مورد دوم، ما باید فکر کنیم. باید به خودمون فکر بکنیم تا بتونیم خودمون رو باور بکنیم. حالا این یعنی چی؟ بذارین یه مثال از خودم بهتون بزنم. من یادم میاد که وقتی کوچیک بودم، هر وقت که به اتاق پدر مادرم میرفتم، روی میز پدرم یه تابلویی بود که روی اون نوشته بود think.
و یعنی چی؟ یعنی فکر کن. و همش اون موقع با خودم فکر می‌کردم که چرا همچین تابلو رو روی میزش گذاشته و نمیدونستم که کلمه think یا همون فکر کردن چقدر ارزشمند و قدرتمند میتونه باشه. تا اینکه بزرگ شدم و بعدها به یکی از مهمونی‌های هالیوود دعوت شدم و اونجا بود که با یکی از بزرگترین مدیران هالیوود رو دیدم و اونجا اون بهم گفتش که ببین، من میدونم که یعنی همه میدونن که تو یک دختر سیاه پوست بسیار با استعداد هستی، ولی من با تو چی کار کنم؟ تو رو توی کدوم فیلم قرار بدم؟ تو رو حتی کنار تام کروز هم که قرار بدم، آخه کی میاد فیلمی که نقش اولش یک بازیگر سیاه پوست باشه رو ببینه؟ اونجا بود که صدای شکستن خودم رو در درون خودم حس می‌کردم. داشتم به خودم فکر می‌کردم که چطوری اون فرد اومد تو صورت من، تو چشمای من نگاه کرد و همچین حرفی رو به من زد. و بعد اونجا بود داشتم به خودم فکر می‌کردم که دیگه از عرصه بازیگری باید خداحافظی بکنم، تا اینکه یاد اون تابلوی روی میز پدرم افتادم که نوشته بود فکر کن. think. اون موقع شروع کردم به فکر کردن در مورد حرفایی که اون آقا بهم زد و یادم اومد حرفاشو دونه بدونه که بهم گفته بود که ببین، همه میدونن که تو یک دختر سیاه پوست با استعداد هستی، که من میخوام حتی تو رو کنار تام کروز بذارم. و اونجا بود که شروع کردم حرفاشو باور کردن که آره، من یک آدم با استعداد هستم. و این شکلی بود که به جای این که اون حرفا ضربه‌ای بهم وارد بکنه و منو خوردم بکنه، با باور به اون چیزی که خود اون فرد به من گفته بود و باور کردن به توانایی‌ها و استعدادهای خودم، رفتم تو دنیای هالیوود دوباره و سعی کردم که جایگاه خودم رو تو هالیوود محکم کنم و برای خودم پیدا کنم و به دست بیارم. مورد شماره 3، ما باید همونطوری با خودمون رفتار بکنیم که به خودمون باور داریم، چون در این صورت هستش که امکاناتی و شرایطی و موقعیت‌هایی برای ما پیش میاد که فقط در این صورتی بوده که به خودمون باور می‌داشتیم. بذارین یکی دیگه از خاطرات خودم رو براتون بگم. یادم میاد در یکی از مهمونی‌های بزرگ هالیوودی دعوت شده بودم و در اونجا خیلی شلوغ بود، پر از آدم بود و من آقای هری توماسون رو دیدم. ایشون همسر لیندا بلاروس توماسون، خالق و نویسنده سریال دیزاینینگ وومن یا طراحی زنان هستش، که وقتی که من ایشون دیدم خودم رو باور کردم و رفتم به سمتشون و بهشون گفتم که چطوریه که این سریال با وجود اینکه توی آتلانتا داره فیلم برداری میشه که خب معروفه به شهر سیاه‌پوستا، ولی حتی تا حالا نشده که نقش اول این سریال با یه خانم سیاه‌پوست ملاقات داشته باشه و بخواد که باهاش در ارتباط باشه و در رابطه باشه. اونجا بود که آقای توماسون رو کرد به من و من گفتش که شما؟ و من گفتم که من شری لی رالف هستم. یه نگاهی از سر تا بالا به من انداخت و گفتش که به مدیر برنامه‌ها بگو که به من تماس بگیرن و حدس بزن که چی شد. بعد اون بود که منو برای نقش مقابل بازیگر اصلی این سریال دعوت کردن و من به عنوان نقش اول زن اون سریال انتخاب شدم. برخلاف همه نظرها، من یک بار دیگه به خودم این شانس رو دادم، با باور کردن خودم رو به اون جایگاهی که فکر میکردم که به اون تعلق دارم رسوندم. در واقع من خودم رو باور کردم. من میدونستم که اگر خودم رو باور بکنم، استعدادها و توانایی هام رو روشون کار بکنم و روابط مستحکمی با آدم هایی که توی حیطه خودم مشغول به کار هستن بسازم، میتونم پیشرفت بکنم و به جایگاه هایی برسم که کی فکرشو میکرد. پس هر چیزی ممکنه. در آخر این سخنرانی فقط ازتون یک خواهش دارم، اینه که وقتی دفعه دیگه رفتین و جلوی آینه قرار گرفتین، اون آدمی که درون آینه هست رو دوستش داشته باشین، باورش داشته باشین. اگر نمیتونین باورش داشته باشین، بهش احترام بگذارین. اگر نمیتونین احترام بگذارین، تشویقش کنین. اگر نمیتونین تشویقش بکنین، سعی کنین تقویتش کنین، بهترش کنین. اگر حتی نمیتونین که تقویتش کنین و بهترش کنین، حداقل باهاش مهربون باشین و این رو از من بپذیرین که بهترین رابطه‌ای که آدمیزاد میتونه با هر کسی توی این دنیا داشته باشه با خودشه. پس خودتون رو باور داشته باشین. ایمان داشتن به خود، باور کردن خود میتونه بالهای شکسته رو به پرواز در بیاره و همه ما شایسته اوج گرفتن هستیم.
حالا هر وقتی که از جلوی آینه رد شدی، به اون آدمی که درون آینه هست نگاه کردی، چشمک بهش زدی و بهش گفتی که قبولت دارم، اون وقتی که به یک لولی از باور کردن به خودت رسیدی و به صلح و دوست داشتن خودت نزدیکتر شدی. یادت نره که هرگز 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 از خودت ناامید نشی. من شما رو دوستتون دارم، من به شما باور دارم، شما هم خودتون رو دوست داشته باشین و به خودتون باور داشته باشین. میخوام یه جمله هم از طرف خودم بهتون بگم. اونم این جمله هستش که توی کتاب You Are Bad Ass خوندمش و این جمله در واقع اینه که میگه If you really love ourselves, everything in our life works. یعنی اینکه اگر ما عمیقا خودمون رو دوست داشته باشیم، هر چیزی توی این دنیا کار میکنه. این بود از خلاصه سخنرانی تتاک خانم شری لی راف. امیدوارم که لذت برده باشین. اگر کامنتی نظری دارین توی کامنت ها برام بنویسین. همچنین که خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنین و این دفعه شما بهم بگین که چه چیزی هست که واقعا باعث باور خودتون به خودتون میشه. چه چیزایی هستش که در عمیق‌ترین و تاریک‌ترین و سخت‌ترین مراحل زندگیتون به دادتون میرسه و باعث میشه که خودتون رو بیشتر باور داشته باشین. خیلی ممنونم. امیدوارم که روز خوبی داشته باشین و خدافظ.